به رغم مدعیانی که من عشق کنم، جمال چهره تو حجت موجه ماست. به حاجب در خلوت سرای خاص بگو فلان ز گوش نشینان خاک درگه ماست. اگر به زلف دراز تو دست ما نرسد، گناه بخت پریشان و دست کوته ماست. سبحانك یا لا اله الا القوس خلصنا من النار.